حرفی که زدم چیزی نبود که انقدر ناراحتت کنه ترلان. پسرها تکیهگاه مادرشونن. اون بقیه مادر هست که پسرشون تکیهگاهشون میشه. تو دلتنگ بچه هات نمیشی؟ این دیگه چه سوالیه؟ مادرها همیشه به فکر بچه هاشونه. اون وقت بابای بچه ها چی پس؟ کی؟ افضل؟ افضل هیچ وقت یادم نیومده. برای یادآوری دیگه چی مونده؟ حتی در کنار آدمی مثل من؟ من باورم نمیشه. این چطور ممکنه؟ از هر خودش گفته بود. حتما اینم یکی از نقشه هاشونه. فعلا بعد از این همه سال هدفشون از فرستادن این برگه ها چی میتونسته باشه؟ اگه این واقعیت باشه، وای خدای من، ظلم بزرگیه. چرت و پرته. من قبولش ندارم. آبجش سلما راست میگه. داداش افسر जैसे